روزتون خوش دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من مریدات ام بافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این کیف بسیار زیبا رو داشته باشیم که میتونید برای جام موبایلی، برای کیف کارتتون، برای هندزفریتون ازش استفاده بکنید. میتونید حتی این قسمتش رو هم دکمه بزنید که حالا من نزدم. من اسمشو گذاشتم کیف توت فرنگی. این قسمت جلوی کار هست و این قسمت پشت کار. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. من جوری آموزش دادم که در هر سایزی بتونید این رو ببافید. حتما کلید سابسکرایب رو فعال بکنید قبل از اینکه آموزش رو ببینیم تا بتونید کل ویدیوهای من رو ببینید و به طور رایگان دریافت کنید. بریم با هم ببینیم. خب در ابتدای کار قلاب من شماره 4 هستش. میام از 2 کاموای یه شکل که ضخامتش به قلاب شماره 4 بیفته. پس من نخم رو دلا میکنم و شروع میکنم به زنجیره زدن به اندازه 21 2 3 4 5 6 7 تا 21. خب من 21 زنجیره زدم. حالا میام میشمورم 1 2 3 کار رو برمیگردونم 1 2 3 میام روی چهارمی، روی برجستگی هایی که اینجا ایجاد شده میام این قسمت برجستگی رو میگیرم و 2 تا دونه دیگه داخل همین قسمت پایه میزنم، پایه بلند. پس اینجا شد 3 تا. حالا میام 16 تا تکی میبافم، پایه بلند. 1 2 3 تمام برجستگی های پشت، 4 به این شکل تا 16 تا. خب من 16 تا پایه بلندم رو بافتم. میرسم به آخرین پایه برجسته که از پشت گرفتم. داخل این 5 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. حالا میام روی تک تک این پایه های این قسمت 16 تا پایم یک پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5. پس بافت 16 تام رو انجام میدم. خب ببینید عزیزان، 16 تا پایه رو بافتم. میرسم به انتهای کار. در اینجا ما دو تا پایه بلند بافته بودیم، پس 3 تا پایه بلند هم اینجا میبافم. این 3 تا زنجیره محاسبه نمیشه. ببینید این قسمت هم به همین شکل. ما اینجا در زنجیره آخر 5 تا پایه بلند بافتیم. پس اینجا ما این 2 تا پایه بلند رو بافتیم داخل یه زنجیره. پس میام 3 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 و 3. حالا میام کار رو برمیگردونم. میام اینجا ببینید به این قسمت زنجیره کاری ندارم. میام روی این اولین پایه بلند یک بس میزنم. به این شکل کارمون میشه. رج بعد دوباره میام این بار 2 تا زنجیره میزنم که این حساب نمیشه. میام رو پایه اول دوباره 2 تا میبافم. 1 و 2. حالا میام
ببینید الان اینجا یه دونه این قسمت اضافه شده، یه دونه هم این قسمت. در واقع 16 تایی که بافته بودیم اینجا تبدیل میشه به 18 تا پایه. پس من باید 18 تا پایه به صورت تک ببافم. شمارش میکنم که یادم بمونه. شما ممکنه دوست داشته باشید اندازه کارتون بیشتر بشه یا کمتر. پس این دیگه دست خودتونه، ولی محاسبات به همین شکله. یعنی شما هر تعداد زنجیره‌ای که بزنید در انتهای کار 5 تا، این قسمت هم به همین شکل. فقط شمارش تعداد پایه ها رو باید داشته باشید که بافتتون کج و کوله نشه. پس 18 تا پایه رو میبافم. خب ببینید من 18 تا پایه رو بافتم. حالا میام روی پایه بعدی 2 تا افزایش انجام میدم. 1 و 2. بعدی یه دونه، بعدی 2 تا. حالا بافت رو ادامه میدم. 18 تا پایم رو 1 2 3 4 تا 18 تا. من 18 تا پایه بلند رو بافتم. میرسم به انتهای کار. روی اولی میام 2 تا میبافم. روی بعدی یه دونه. دوباره میام اتصالم رو به این اولین پایه میدم. به این شکل. دوباره میام همینجا 2 تا زنجیره، میام داخل پایه اول یه دونه میبافم، بعدی رو 2 تا. 1 و 2. حالا میام 19 تا پایه میبافم. پس 1 2 3 19 تا میبافم. خب من 19 تا پایه رو بافتم. میرسم به این قسمت. میام اینجا 2 تا پایه بلند، 2 تا پایه بلند به صورت تک، یعنی در واقع این قسمت رو افزایش دادم. 2 تا توی خونه. 1 2 تا پایه به صورت تک و دوباره 2 تا پایه بلند. حالا میام دوباره 19 تا پایه به صورت تک میبافم. پس بعد از بافت 19 تا 2 تا توی پایه افزایش، 2 تا رو به صورت تک و دوباره توی این پایه 2 تا. پس شروع میکنم باز به بافت 19 تا پایه بلندم. خب من 19 تا پایه رو بافتم. میام حالا اینجا افزایش 2 تا پایه میبافم. اینجا یه دونه که با این یه دونه اینجا میشه 2 تا. مثل اینجا قرینه همدیگن این دو طرف. ببینید اینجا الان 2 تا پایه، 2 تا پایه به صورت تک و دوباره وی 2 تا پایه. اینجا هم به همین شکل 2 تا پایه، 2 تا به صورت تک و 2 تا پایه. میام به پایه اول بستم رو میزنم. تعداد پایه های من در این رشت به 50 تا رسیده. پس فقط روی 50 تا من بافت انجام میدم. فقط روی هر پایه یک پایه. من الان 2 تا زنجیرم رو زدم. میام اینجا اولین پایه. میام روی بعدی 2. بعدی 3. به همین ترتیب روی هر پایه من یک پایه دور تا دور می بافم. خب من 50 تا رو بافتم پایه رو. حالا میام
به این اولین پایه بستم رو میزنم. حالا اینجا ما در واقع 25 تا این قسمت داریم، 25 تا این قسمت. میام شروع میکنم به کم کردن از دو طرف. پس میام 2 تا زنجیره اولم رو میزنم همینجا در ابتدای کار. 1 پایه به صورت نیمه، پایه بعد رو هم به صورت نیمه و بعد با هم کم میکنم. پس اینجا الان 2 تا پایه من تبدیل شد به 1 دونه. حالا شروع میکنم به بافت پایه ها به صورت تکی تا برسم این قسمت. خب من این سمت رو بافتم. حالا میام دوباره اینجا 1 دونه به صورت نیمه، بعدی هم به صورت نیمه و بعد با هم یکی میکنم. حالا میام بافت رو ادامه میدم. به این شکل بافت ادامه پیدا میکنم. به این حالت. خب من به انتهای کار رسیدم. این قسمت میام به اینجا، به این قسمت یکی شدن بستم رو میزنم. حالا میام دوباره 2 تا زنجیره میزنم. میام این قسمت بافتم رو ادامه میدم. شروع میکنم به بافت در این رج که میشه رج 7. بافت کم کردن رو میام در این قسمت انجام میدم. یعنی 1 بار به این جهت، 1 بار به این جهت. الان بافت رو ادامه میدم تا 1 دونه مونده به این قسمتی که کم کردیم. میایم بعد این 2 تا رو با هم یکی میکنیم. اول اومدیم این 2 تا رو از قسمت، یعنی اومدیم 1 دونه 2 تا جلو رفتیم، حالا 1 دونه از عقب میگیریم. پس من بافت رو ادامه میدم. خب ببینید میرسم به این قسمت کم کردم با 1 دونه قبلش کم میکنم. به این شکل 1 دونه و این هم 2 تا و بعد یکی میکنم. حالا بافت رو ادامه میدم. بافت رو ادامه میدم تا برسم به این 2 تای آخر. خب بافت رو ادامه دادم. میام این قسمت 2 تای آخر به صورت بافت نیمه و بعد یکی. میام دوباره به این قسمت بستم رو میزنم. برای رج 8 این بار میام از این ور کم میکنم جلو. پس 2 تا زنجیره میزنم. میام این قسمت به صورت نیمه، دوباره به صورت نیمه و بعد یکی. دوباره بافت رو ادامه میدم. به این شکل بافت رو میبافم. دوباره میرسم به این قسمت کم کردن. حالا این قسمت کم رو با این قسمت بعدیش میگیرم و با هم یکی میکنم. به این شکل دوباره ساده بافیم رو انجام میدم. روی هر پایه من 1 پایه میبافم. به این شکل بافت رو ادامه میدم. در این رج رو هم بست رو میزنم به اولین پایه، اینجا که یکی کردیم. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم. این بار میام دوباره 1 پایه بلند، 2 پایه بلند،
این بار دوباره میام بافت رو ادامه میدم. رسیدم به اینجا، این دوتا رو با هم یکی میکنم. پس اول ادامه میدم به این قسمت که رسیدم، میام با قبلی دوباره یکی کردن رو انجام میدم. پس در هر رج یه بار میام یه دونه به جلو، در رج بعد یه دونه میام به عقب. پس بافت رو ادامه میدم. خب حالا میام دوباره این یه دونه قبل از این کم کردن رو دوباره به صورت نیمه و این یکی رو هم به صورت نیمه و بعد با هم یکی میکنم. دوباره شروع میکنم به بافت پایه های بلندم. روی هر پایه یک پایه. به این شکل ادامه میدم تا برسم دوباره به این دوتای آخر. خب ببینید الان میرسم به انتهای کار. روی اولی به صورت نیمه، بعدی هم به صورت نیمه و بعد با هم یکی میکنم و حالا میام به این قسمت اولین پایه بستم رو میزنم. ببینید الان این شد اندازه کیف من. شما اگه خواستید بزرگتر بشه، قسمتی که ساده بافی کردیم 50 تا پایه رو میتونید 2 رج یا 3 رج ببافید و بعد شروع کنید به کم کردن. حالا میام شاید من این کار رو بکنم، بشکافم به جای 1 رج که 50 تا رو بافتم 2 رج ببافم و بعد شروع کنم به کم کردن. باز میگم این کاملا سلیقه‌ایه. البته این اندازم بازم خوبه، کافیه، ولی خب باز اگه شما دوست داشتید میتونید این کار رو انجام بدید. حالا میام در رج آخر یه تک زنجیره میزنم، شروع میکنم به بافت پایه کوتاه روی هر پایه. پس در این رج روی هر پایه من یک پایه کوتاه میزنم و بعد نخم رو کات میکنم. خب ببینید من بافت رو شکافتم، کم کردن رو از جایی که شروع کرده بودم و 3 رج اول پایه بلند بافتم و بعد شروع کردم به کم کردن و ارتفاع کار من الان اگر با متر بگیرم با اون 3 تا رجی که من پایه بلند به جای یه رج بافتم به من تقریبا 12 سانتی میده و بعد از کم کردن عرض کار من 15 سانت میشه. حالا بریم با هم این قسمت درش رو ببافیم. و اینکه من گفتم 40 تا پایه، در صورتی که ما داریم 4 رج از این قسمت یه دونه کم میشه، از این قسمت هم یه دونه، پس 4 دو تا 8 تا 8 تا از 50 تا کم بشه میشه 42 تا پایه باید داشته باشیم که ما پایه کوتاه زدیم. حالا بعد هم با نخ سوزن من این قسمتش رو میکنم داخل، از این قسمت ها عبورش میدم. برای بافت دره خب من میام یه حلقه جادویی میزنم، داخل این حلقه جادویی رو اول 3 تا زنجیره و 14 تا پایه بلند میبافم. این 3 تا زنجیره محاسبه نمیشه. 2 3 4 تا 14 تا. خب من 14 تا پایه بلند رو بافتم، میام به این قسمت بست میزنم. طبق قانون گرد بافی دوباره میام 3 تا زنجیره که این محاسبه نمیشه، میام همینجا 2 تا پایه بلند میبافم، یعنی افزایش، یعنی توی هر پایه من 2 تا میبافم که 14 تای من تبدیل به 28 تا میشه. پس شروع میکنم به 2 تا پایه داخل پایه ها، به همین ترتیب تا انتها میبافم به این شکل. خب به انتهای رج رسیدم، میام به این قسمت بستم رو میزنم. برای این رج دوباره
3 تا زنجیره همینجا، یک پایه بلند، داخل بعدی 2 تا. طبق قانون گردبافی دوباره یه دونه به صورت تک، بعدی 2 تا. دوباره یه دونه به صورت تک، بعدی 2 تا. به این ترتیب ادامه میدم. به انتهای کار رسیدم، میام این قسمت بستم رو میزنم. دوباره میام 3 تا زنجیره، دوباره 1 2 و بعدی افزایش. دوباره 1 2 بعدی افزایش. به این ترتیب 2 تا میبافم ساده و یه دونه افزایش تا انتها بافته میشه. خب تا انتها بافتم. این بار دوباره میام این قسمت بست رو میزنم، دوباره 3 تا زنجیره. این بار 3 تا پایه بلند میبافم به صورت تکی، 2 و 3 و بعد افزایش، 1 و 2. دوباره 3 تا تک، 2. به همین ترتیب میبافم تا ببینم چه اندازه این قسمت رو میگیره درش، چون دوباره یه قسمت دلبر حاشیه هم هست. پس من این 3 تا پایه رو میبافم ببینم چه شکل میشه. اگر شما بزرگتر خواستید دوباره 4 تا میبافید تا به اون قطر دایره‌ای که دوست دارید کارتون برسه. پس من انجام میدم. خب برای من این مقدار کافیه دایره. حالا برای انتهای کار میام یه تک زنجیره میزنم، میام همینجا 1 پایه کوتاه، 2 پایه کوتاه، 3 پایه کوتاه میبافم. میام 1 پایه رو رها میکنم، داخل پایه بعد 1 پایه متوسط، داخل همون پایه 1 پایه بلند، یه تک زنجیره و حالا 1 پایه بلند و 1 پایه متوسط. به این شکل میام. حالا این خونه رها، میام داخل خونه بعدی 1 پایه، 2 پایه، 3 پایه به صورت تک میبافم. دوباره میام 1 خونه رها تو خونه بعد، 1 پایه متوسط، 1 پایه بلند، یه تک زنجیره، 1 پایه بلند و 1 پایه متوسط میبافم. ببینید به این شکل کار در میاد. دوباره میام یه خونه رها میکنم، 3 تا پایه کوتاه میبافم، 2 و 3. دوباره یه دونه رها میکنم، میرم داخل بعدی و 1 پایه متوسط، 1 پایه بلند، یه تک زنجیره، 1 پایه بلند و 1 پایه متوسط و دوباره ادامه کار. به این ترتیب ادامه میدم. خب ببینید من این قسمت رو به این شکل بافتم بدون که هنوز بخاری بدم یا کاری بکنم. ببینید الان 1 2 3 4 5 6 تا به این شکل بافتم. پس به این حالت میام کنار هم قرار میدم. ببینید 1 2 3 4 5 6. این ششمی مثل همین به این شکل قرار میگیره. حالا یه کوچولو هم میتونیم بدیم پایین تر که این قسمت جلو به این حالت باقی بمونه. این هم قسمت پشتش. قسمت پشتش رو میچسبونم و بعد میایم توت فرنگیاش رو
حالا من این نخ‌ها رو باید این داخل پنهان کنم به این شکل و بعد چسب بزنم، یک حالت بهش برجستگی بدم و به این حالت بذارم روی کار. دوباره این قسمت هم باز به همین شکل ببینید به این حالت میارم اینجا، دوباره اینجا، این رو هم باز به این شکل میارمش اینجا و یه دونم اینجا که الان با هم دیگه میبافیم. ببینید من از قلاب شماره 3 دارم استفاده میکنم. ضخامت کاموامو دیگه دولا نیست، یه لایه. میام یک حلقه جادویی میزنم به این شکل و بعد 1 2 3 تا زنجیره. دوباره میرم این داخل، شروع میکنم به 5 تا پایه بلند. 3 تا زنجیره حساب نمیشه. 2 3 4 و 5. یه تک زنجیره و نخم رو کات میکنم. به این شکل. حالا با نخ سبز میام از این قسمت دوباره نخم رو وارد میکنم، 2 تا زنجیره میزنم، میرم داخل پایه بعدی به صورت نیمه، بعدی به صورت نیمه، بعدی به صورت نیمه و بعدی هم به صورت نیمه و بعد یکی میکنم و بعد یه تک زنجیره و نخم رو کات میکنم به این شکل. این را پشت پنهان میکنم، نخ رو قیچی میکنم و بعد با چسب میچسبونم و کار ما تموم میشه.